سلام خواهر. بیا تو یاسر. خب دربارش فکر کردی؟ درباره چی؟ ازدواج دیگه. به این ازدواج رضایت میدی؟ بگو ببینم خوب شده هم؟ بحثو عوض نکن. من بیشتر از این که برادرت باشم دوستتم. میتونی همه چی رو به هم بگی. بایدم بگی. تصمیم مامان بابا چطور ممکنه به صلاح هم نباشه؟ ولی تو دلت با این ازدواج نیست. ای بابا بیا منو ببین، خیلی هم خوشحالم. این لبخند زدنهای الکی به درد نمیخوره. بهت گفتم که اصلا اونطوری نیست. ببین اگه در آینده چیزی پیش اومد که ناراحتم کرد زود میام و به خودت میگم. باشه؟ قول میدم. باشه. خدا حفظت کنه. خداحافظ. یاسر کاش میتونستم بهت بگم چه رنجی دارم میکشم، ولی خودت خیلی زود میفهمی. خیلی زود از درد و رنج من با خبر میشی. رسم وفا ہے کیسی دل کے توڑ دیا کیوں. سنم چی شده؟ این اشکا چیه توی چشمات جمع شده دختر عزیزم؟ چی شده دخترم؟ درست میشه دختر من. بیا بشین اینجا. بیا یکم آروم میشی. اینقدر نگران نباش. من مطمئنم همه چیز خوب پیش میره. من میدونم. ببین من چقدر خوشحالم. اگه پدرت زنده بود. منظورم اینه که اگه امروز عموت زنده بود خیلی برات خوشحال میشد. الان نگفتین عمو، گفتین پدرم. سنم مسئله اینه که من تو رو اندازه زهرا دوست دارم. خودت میدونی که تو برام مثل دختر خودم میمونی. فقط زیادی احساساتی شدم یه چیزی گفتم. اشکای منم مثل تو در اومد. فقط اشتباهی از دهنم در رفت. خداوند به زندگیت سلامتی و برکت بده دخترم. گریه نکن.